عمو، من میخوام باتون حرف بزنم. میتونم بیام داخل لطفاً؟ عمو، شما با من قهرین نه؟ قسم میخورم من عمدن همچین کارایی نکردم. من هیچ اشتباهی نکردم. به حرفم اعتماد کنی. بس کردم برای کاری که انجام شده فایده نداره. دیدی؟ شما با من قهرین. اگه قهر نبودین بهم میگفتین آره من به حرفت اعتماد دارم. اما قسم میخورم من کاری نکردم. من عمدن کاری نکردم. من چرا بخوام؟ بابا این اینجا چی کار میکنه؟ دخترم سمین، من اومده بودم با عمو حرف بزنم. تو چی کار کردی؟ از اینجا برو بهت گفتم. بابا بهش بگین از اینجا بره. سمین یه سر آرومتر دخترم. نه خیر، به من بگین الان پیشتون نشسته بود و داشت کدوم داستانشو مظلومانه تعریف میکرد. شما هم داشتین میشنیدین. نه خیر دخترم، همچین چیزی نیست. از این به بعد حتی بهش نگاه هم نمی کنی. بهش بگین از اینجا بره. از اینجا برو، این اتاق بابای منه. حالا دخترم از اینجا برو. عمو، دختر، بچه، ولی این که دختر شما نیست بابا. من دختر شما. این دشمن منه. دشمن. یه دشمن نمیتونه دختر شما باشه. سمین ببین از اینجا برو. سمین گوش کن. حالا تو برو دیگه. برو. سمین دیگه باهاش حرف نمیزنیم بابا. اون خوشحالی من رو ازم دزدیده. باشه دخترم. نخیر سمین، آروم باش. بابا دیگه نبینم حالا تو اتاق شما بیاد. نمیاد دخترم، نمیاد، قول میدم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.